نسبیت احتمالاً معروف ترین نظریه در فیزیکه. همه ما اسم نسبیت رو شنیدیم و چیزهایی درباره کند شدن زمان یا انقباض طول رو شنیدیم. اما نسبیت دقیقاً چی میگه و چرا اینقدر با ذهنیت ما نسبت به جهان متفاوته؟ تا اوایل قرن 20 فیزیک کلاسیک تنها قانون حاکم بر جهان بود، چیزی که نیوتن اساس اونو گذاشته بود. اما با شروع قرن 20 کم کم سر و کله فیزیک مدرن پیدا شد. ذهن خلاق آلبرت اینشتین نابغه فیزیک آزمایش‌های ذهنی رو طراحی کرد که فیزیک کلاسیک پاسخی برای اونها نداشت. اینشتین با خودش فکر می‌کرد اگه بتونیم با سرعت نور حرکت کنیم، اون وقت یه پرتو نور رو به چه صورت می‌بینیم؟ بر اساس فیزیک کلاسیک وقتی شما با خودروتون با سرعت مشخصی حرکت میکنید و یک خودرو دیگه دقیقاً با همون سرعت در کنار شما حرکت میکنه، هر دو نسبت به هم ساکن هستید. اما در مورد نور این چنین نیست. البته اینشتین نتونسته بود با سرعت نور حرکت کنه تا این موضوع رو ببینه، اما بر اساس قانون ماکسول که امواج الکترومغناطیسی از جمله نور رو توصیف میکنه، متوجه شد که نور نمیتونه ثابت باشه. مثل آزمایش معروف مایکلسون و مورلی این نتیجه رو نشون دادن که سرعت نور در همه چارچوب ها ثابته. بذارید با یه مثال این مسئله رو بیشتر توضیح بدیم. فرض کنید داخل یک کافه نشسته باشید. فضای این کافه چارچوب مرجع شماست. یعنی شما حرکت و فاصله ها رو بر اساس فضای داخل کافه میسنجید. مثلا شما نسبت به فنجان قهوه روی میز فاصله ثابتی دارید و پیش خدمت برای سفارش گرفتن بین میزها جابجا میشه. اما اگه کل این کافه داخل یک کشتی باشه چی؟ ناظر روی ساحل چارچوب مرجعی متفاوت داره. چارچوب اندازه‌گیری اون زمینه. ناظر روی ساحل شما و چارچوب مرجع شما یعنی کافه رو متحرک میبینه. خب تا اینجا فهمیدیم چارچوب مرجع‌های مختلفی برای هر ناظر وجود داره. حرکت این چارچوب ها نسبت به هم ممکنه شرایط رو کمی پیچیده کنه. حالا اگه این اتفاق برای نور بیفته چی میشه؟ فرض کنید در ماشینتون هستید و با سرعت 100 کیلومتر بر ساعت حرکت میکنید. بعد چراغ‌ها رو روشن میکنید. در اینجا باید سرعت 100 کیلومتر به سرعت نور اضافه بشه و نور با سرعت بیشتری حرکت کنه. بر اساس قوانین حرکت نسبی یا همون نسبیت کلاسیک، سرعت ماشین باید با سرعت نور جمع بشه. اما آزمایشان نشون میده سرعت نور توی این موارد بیشتر نمیشه و همون مقدار ثابته. اینجا جایی بود که جرقه نسبیت خاص خورد. وقتی با سرعت‌های بالا یعنی سرعت‌های نزدیک به سرعت نور حرکت می‌کنیم، قوانین فیزیک کلاسیک نمیتونن دقیق حرکت‌ها رو توصیف کنن. اینجاست که چیزایی مثل طول یا زمان که برای همه ما چیزای ثابتی هستن تغییر میکنه و برای ناظرهایی که سرعت‌های مختلفی دارن متفاوت اندازه‌گیری میشه. شاید اون بخش معروف فیلم میان ستاره‌ای رو به خاطر داشته باشید که کاپیتان کوپر تنها چند ساعت در سیاره میلر بود، اما همکارش که در سفینه اصلی مونده بود این زمان براش بیش از 20 سال میگذره. اگه خیلی بخوام ساده توضیح بدم، سرعت نور باید ثابت باشه. پس طول و زمان یعنی اجزای سرعت باید تغییر کنن تا سرعت مقدار ثابتی بمونه. برای همین توی فیلم میان ستاره‌ای میبینیم کاپیتان کوپر وقتی به سیاره‌ای میره که با سرعت بسیار بیشتری در حال حرکته، زمان براش کندتر میگذره نسبت به ناظر بیرونی که ثابته. این اتفاق برای طول هم میفته. اگه جسمی با سرعت زیاد نسبت به شما در حال حرکت باشه، ما اونو در راستای حرکتش کوتاه‌تر میبینیم. البته همه اینا در شرایطیه که چارچوبای ما نسبت به هم شتابدار نباشن، یعنی با سرعت ثابت نسبت به هم حرکت کنن. نسبیت بحث پیچیده‌ایه، ما هم بخشی ازشو گفتیم. پیشنهاد میکنم این ویدیو رو چند بار نگاه کنید.